سلام دوستان، به یک ویدیو دیگه از ما خوش اومدین با بازی پابجی موبایل سیزن 20 تازه اومده. همین الان آپدیتش کردم. خب بریم ببینیم چی میشه. خب بریم دوستان. من کم صدای بازی رو کم کنم. خب اینو بیارم این طرف. یک فیلم اسکیپ میکنم. خب دوستان در حال اومدن. خب میریم تو بازی. آنتن سه وی پی ان شخصی. خب دوستان اینم از بازی پابجی موبایل نسخه جدیدش. نمیدونم چه تغییراتی کرده. میکروفون اوه مای گاد، این چیه؟ اولین دستم میخوام برم. خب سکون مثلا من برم تو نقشه، مثلا میخوام برم پوچونکی بهم نشون میده. به خدا پوچونکی رو بهم نشون میده. این چیه؟ مات خودکار؟ این چیه؟ خب دوستان خودکار فکر کنم میندازه. من چون تازه بازی رو نصب کردم همین حالا. چقدر باحاله، نگاه کنین دوستان. واو، مثلا میتونیم اسما رو اسکول خودکار میندازه دیگه. من ویدیو رو اسکیپ میکنم. نه نمیکنم. خب برو دیگه. قد کنده بدم میاد. میریم پوچونکی ببینیم چی میشه. بنداز دیگه. خودکار میخوام ببینم میره نمیره. میگن ماشینای جدید اومده. خب دوستان میریم میبینیم. میتونیم جامونم تغییر بدیم. اینا چیه؟ اینجا میخوام سریعتر اینجا. خودکار انداخت. نمیتونم جامو تغییر بدیم. چقدر سنسیویتیمو بالا بردم یادم نبود. ما تمام درست نزده فکر کنم. اینطوری باید بریم. سرعت همیشه بهتر است. به پوچونکی میرسیم. اینجا رو میزنیم. واو، اینا میزنیم. خودکار میبره دیگه. نوکری مفت نوکران. اونجا حالا پیاده نکن داداش، خیلی بده. میدونستیم بعدش هم میتونیم ماشین تسلا خفن بسازیم. شاید تو آپدیت های بعدی بیاد، ولی شایع شده میگه تو همین آپدیت میاد، ولی نمیدونم دیگه. خب دوست من هیچی از این مودش خبر ندارم. صدا چیزی میده بالا سرمون. این چیه؟ من هیچی از این مود پک نمیدونم. همین الان اومدم بازی کنم. دوم کن مود پک باحالی باشه، ارزش آپدیت داشته باشه. صدای بدی میده. ببین بات چه صدای بدی میده. بدم اومده صدا. خدا بهترین صدای جهان. چیه این؟ چیه؟ سکو بریم. وادا چیز باحالیه دوستان. تا مودای تیدیه نشونه. چقدر باحال. میتونی مثلا اینطوری که کنی سری جونتو پر میکن. واو یو خدا، فکر کنم اصلیه. داره میاد. هدشات خیلیش هم زدم که تیر کم بخواد. دعا میکنم اصلی هم توی این بازی پیدا بشه. این مشتاقم اصلی هاشون ببینم چطوری بازی میکنن.
چه صدای بدی میده من از این کارخونه. چیه؟ بیام بیرون تو این کارخونه برم. لوت هم دارن ها. این لوت نداره. خوب لوت هایی هم داره. به خدا بی شوخی میگم خوب لوت هایی داره. یه سوال، یه چیز جدید دیگه بنزیناشون. آره فکر کنم یه چیز خدافز کلت خوبی بود. آره درست قدیم نیست. کلتاشون هم پیشرفته تر شده. یه سوال شد اسمشون یادم رفت. همه کیتای پر کن ما اینطوری میگیم اسمشو ولی اصلیشو یادم رفت. چی صدای بدی هم میدم. این چیه؟ چرا کوتوله است؟ این چیه؟ این چیه؟ تسوید به صورتم که ببینم صورتم هیچی نیست. سکو کارامو بندازم الان چی؟ هیچ دروغی بود. نمیدونم چیه. لطفا کامنت کنید هر چی است. بگم چیز به درد بخوریم. مسکم که زدیم. این چیه؟ بکنم موتور فضایی که نه. حالا بریم بشینیم روش. دو میکنم برمز کن رو هوای. چرا؟ یه مکان یا با خودکارم داره؟ نه کاش داشت. اگه داشت نور الان نور بود دیگه راحت تو اینجا این پشت میشستی همه اینی میار با خیال راحت میزدی. خب ایست داشت دقیقه برگردیم لطفا. اوه چقدر باحال برمیگرده. بزنه. اوه اینه میرم. اون چی بود؟ آخ داشت میتونه فقط تو خیابون حرکتی. بودو گازو بده. این فکر کنم تاکسی های خودکارن. نگو تاکسی خودکاره. چیه؟ واسه اینجا واسه. مرسی من خیلی باز را رفتم. میتونم بشینم روش؟ نه یه دقیقه دیگه برمیگرده. لوتم نشده. بهترین رو اینش بالود. مثلا یه سپر میذاری اینجا و کسی نمیتونه تو رو بزنه. خیلی باله. ماشه بشم دوستان. بریم. خب دوستان پپسی رو بزنیم. اوه چقدر باحال شده. تو میکشی والا پپسی رو میبر. کاش میتونست جت پک. خود باگی رو میده. بوش تغییر خاصی نبوده. دوم کنم به فراشیبی خوب باشه. های اینجا ترمز زده. نه فکر یه قصه اینجا بشینم. تو نمیری؟ کنم دراش اون طرفه. درست نذاشت بخود دیرم. افتاد و 2 نفر مونده. وات بریم من با موتور کل مپ دارم میچرخم. چه کار خوبی میکنم. ای نیفتم. خب دوستان داریم میریم. اوه بریم یه دونه دراپ لوت کنیم. جاقا موتورش هم باحاله. مثل این موتور گازی های الکتریکیه. چرا
میگم پابجی نیو استایل هنوز نیومده، یعنیش پابجی موبایلی که اینطور پابجی سری داره آپدیت میده، ولی نمیده. چقدر کند میره، خیلی کنده به خدا. ماشین از این تندتره. الان ما چیزام میان، اسمشون چی بود؟ اومدم. نرو تو رو به جون بچه. تو داری میری با این دیلیت میشه. موتور گازیمو میتونم بشینم؟ میتونم بشینم رانندگی کنم؟ میتونم از شیشه ها که نمیتونم. آها از اینجا میتونم. میتونم اینا رو بالا کنم که ضد گلوله دیگه شیشه ها شده، یعنی شیشه هاش جلو ضد گلوله نباشن. خب و تیراشون نمیخوره. چقدر با مسافرتیه. مثلا هر انمی رو ببینید راحت رد میشین تکتین. خب مقصد بعدیمون بدجا میریم، اینجا میریم. به خدا خیلی بهتر شد. عمل و نقل بی پول رایگان، لطفاً به ما بپیوندین. من ایستگاه بعد پیاده میشم، لطفاً در باز کن دیگه. خیلی باله، ضد گلوله نگاه، تیراشون خیلی باله، هیچی تیرشون مثلا نمیخوره. لطفاً در باز میکنی؟ دیگه میرم. تو رو به خدا در باز کن. الان میره. بودو 20 ثانیه مونده، در باز کن. 2 ثانیه. اومد. بودو در باز کن. چرا در باز نمیکنی؟ بریم. چقدر این حالته. اینو بزنیم. شیشه ها رو بده بالا. شیشه رو بده بالا. میتونیم اینجا راحت بکمپیم، بشینیم درست بکشیم اینطوری بالا هشیم. تک کاش جلو هم میشود تیر زد، مثلا پنجره هاش بودی والا تیر بزنی راحت. میتونی نگاه الان از اینجا میبره ما رو، میتونه ببره اونجا نه بیرون خط هم میتونه ببره. خب نمیتونه یه جا خفن ببره. خدا سکو من یه کاری کنه. قلف پیمایش درست دادم تو هدف. الان من راحت میتونم عمل و نقل کنم. الان اینجا که اینجاه. مرسی. من چه حالی میده. شیشاش هم ضد گلوله است که تیر نخوره بهتون. خیلی از این آپدیت خوشم اومد. مثلا داره میره مثلا تیر میزنی اون تیرا که نمیخوره دیگه. گلوله بدنش ضد گلوله است. اون کلت خودم بهتره. این چی بود؟ این خب فکر کنم خفن تره. ای خدا چرا دلم برات تایی میشه. نمیتونم بردارم مثل کار بودی. خب دوستان خب خیلی کیل کم شده. ببخشید دوستان، چون من قبلا 3 انگشتی بازم کردم، 4 انگشتی زیاد عادت ندارم. ببخشید اگه بد بازی میکنم.
قبلا یه ویدیو گذاشتم اونم 4 انگشتم خوب نبود، ببخشید، نوب بودم دیگه. خب دوستان 33 تا کمترین تیر دنیا رو من، ولی بهترین راه حمل و نقل ساده است، بهترین جا. بکن دوستان مثلا بمیر مثلا داری تیر میزن ریلودت هم بعد قرمز نشون بده، یعنی شما تیر نداری. میتونه منو پرت کنه، خیلی باحال میشه. ببر داداش، این شیشه هاشم خیلی باحاله، تو میدی پایین میاری پایین. اینجا مثلا تیر نخوری میشونی یواشکی پیک میدی، اینطور مثلا شیشه رو بالا میدی میزنی اونو ریلود میکنی. نگاه کنید دوستان، تعداد تیر هم میدن الان تون داره کم. نگاه اینجا که میرسه زرد میشه بعد قرمز میشه. خوبه. من مگه تا اینجا رفته بودم ماشینمو ندیدم. یه ماشین خودم میترکنم انشالله با این پنجره رو میام. اصلا اینو میترکن؟ این سال اصلا اینو میترکن؟ اصلا اینو میترکن؟ بله میترکن. لعنتی بدون من نرو، جنازه شو داره میبره یعنی چی؟ خدا میدونه. موتوبر نمیخوام ولی. خب دوستان 39 کیره باید من برم الان دنبال وسایل کن. فکر کنم نمیدیدم دوستان، فکر کنم بریم یواشکی بکشیم. همه فکر کنم توی یک بازی باتن دیگه، هنوز آپدیتشو کسی نگفته که اومده، تازم فکر کنم اومده. برداریم تیرا رو. خب زونم در آل کوچک یا خب دوستان ببخشید. خب دیگه فکر کنم الان ویدیو رو به پایان برسونم، خیلی وقت دارم فیلمو میگیرم برای شما. این بالا زده 18 دقیقه، در اصل این 1 ساعته. دوستان خودم عکس گذاشتم مثلا که شما فکر کنید که خیلی کم ادیت کردی، من با ادیتش اینطوری کردم برای من. خب دوستان فکر کنم خب دیگه حداقل یه 2 از 5 نفر حداقل 10 نفر رو بزنیم. خب دوستان اینطوری خوبیش اینه که مثلا تیر میزنی جا انمی رو برای رفیقات، مثلا رفیقات هم میفهمن کجا. خب دوستان الان خراب بیدی. خب یه دستم تیجه هم میزنی بریم چطوری. اینو بکشم و خودم با گرینید میرم بغل گرینید، اینم مینه. اوه مای گاد بدی دارم. خب دوستان دیدین 5 نفرم زدم، کپم هم پایین. چقدر کپم پایین میکنه لعنتی، شد پایین. ما کپم رنگ کپ بودم. خب دوستان من رنگ کپ بودم، سری کپم گرد چقدر پایین. زود 1 ساعت هم نمیشه باز، 1 ساعت میشه باز. اوه خوشگل شد. الان این لباساش چیه؟ سیزن 19 الان سیزن 19 واو
این چه؟ آها این مپ لیویک بود. اینو یعنیش ما که نمیفهمید اصلا. اینا رو باید تمامیشون رو دانلود کن. بعدیش اینه اون موقع اومدم تو بازی همه اینا رو داشت. چرا سری دانلود میشه؟ معلوم داره وی پی ان اختصاصی بخری با پول دلار. معلوم داره انقدر راحته سری میاد مثل جتی. کاری نداره با این وی پی ان اختصاصی که داریم. اگر آموزش ساخت وی پی ان اختصاصی رایگانم خواستیم بگین براتون میذارم. صدا رو کم کن. اگر خواستیم وی پی ان اختصاصی داشته باشی لطفا لایک و ساب کنید که من برای شما وی پی ان اختصاصی هم بذارم. یعنی مال خودتون باشه بدون پول ولی من با پولش رو ترجیح میدم. یکی شاید گرون باشه ولی خیلی سرعتشون بالاه. یعنی قطعی نداره دیگه راحتین. الان من با پولش استفاده میکنم فکر کنم همونه. حالا هوای همونو میده. اینو استوب بزنم خیلی زیاده. پارکش خدا میدن چرا چیز استفاده شه. خب این چیه؟ یه دقیقه بذار ببینم. اون کن وسایل جدید. نه خب دوستان بذار ببینیم آر پی اون چرا 35 آر پی 45 بشم اینو میده دیگه. نگاه یه آر پی ها به درد خوشبال اونایی که راه پاسن راحتن بدون اینکه اینجا میان دوستی میدن. خب دوستان بعد لولاشون نه چی بود اسمش آر پی هاشون مثل برقی میره جلو. باید پول بدین دیگه. من نمیدونم کی پول میده خدا میدونه. برای یه دونه سپلمنت خوبه. باز برعکس چیه کوتوله. کاش به ما میدونه از این چیزا میداد. من زدم به پایینیش ای خدا. خب دوستان من فیلم مجبورم اسکیپ کنم. خب دوستان وقت رفتن به تیریه. من میشه اینطوری عادت دارم سری بیام اینو بزنم. اینطوری آرپین بیشتر میره بالا. بهتون بگم همیشه هم شما اینطوری کنین. بادم همون دستتون بریم بگرده نمیده آرپی بیشتر. من نمیدونم چرا باگو عذب نکردم انوزه. از سیزن از سیزن 14 بازی نه فکر کنم از سیزن 1 چون رفیقا هم اینو میگفتن از سیزن 1 اینطوری کنیم بهترین کار. خب دوستان از سیزن 14 شده بود نمیدونم چرا این باگ انوز. خب دوستان اگرم آیدی من خواستین لطفاً تو کامنت ها بگید. من براتون یه ویدیو قدیمی داشتم اون آیدیمو گفته بودم زیر ویدیوهاش. خب دوستان چه گرافیکی. نرو گفتم نرو. نگفتم بگو. مگه نگفتم نرو. لبه گوشتشی بی. اینم بخور. گفتم چند نفرن. آره گفتم چند نفرن. گفتم یه کوچولو من همیشه همینطوری میشه. چه حالی میده پوبجی. آپدیت خفن همین الان آپدیتشو داد بهتون بگم. خب دوستان میخوام من رو این جر و جر دارم میکنم با این پینگ خوبم. شبا پینگام خوب نیست روزا پینگام 20 عالیه. یعنی مثلا به 30 هم میرسه پینگم.
صبح بهترین پینگو دارم. چطوری به شما بگم خدا میدونه. یه سوال، یه سر از کجا بود؟ من قد تیزه ندیدمش. خدا من دیگه چه نوبی شدم. یادش بخیر یه زمانی بود یه دونه ضد خش میزدم. من با 2 تا ضد خش زنم. برو ور داداش برادر من، برو ور. چرا شبا باز شبا باز میگه اینترنت قوی ترم میشه، باید نیشتر پینگ بده، کمتر پینگ بده ولی بیشتر میده. ای لعنتی، همه چون تازه آپدیت داده همیشه اصلا نوب میشن تو آپدیت های جدید که میده. خیلی میدونم ولی چون همیشه آپدیت میده پابجی موبایل، نمیدونم چرا هر 2-3 دستشو میترسم درست بازی نمیکنم. بار اولم میبینم اصلی. یا خدا بریم ویدیو رو تمام میخوام بکنم. جیروسکوپ هم که فعال است، نمیشه اصلا درست بازی که تو این آپدیت. خیار کرد منو. چی هدی زدم یعنی تکتیر که نه، فکر کنم 4-5 تا خود پامچی هم نمیکنه، تیرها رو حساب نمیکنه. اقدر تیر خود یا من 100 تا تیر زدم، یه خشابش 40 تایی نمورد. خدا بس دیگه. خب دوستان میخوایم برسیم به آخر ویدیو، بیشوخی بیا اینجا، ما مرد حلالیم. لعنتی سخت اصلا هول میشه آدم. او اینطوری بشینه تکون نمیخوری. افیستراب هم نیست، خاطر که 2 تا ضد خش دادم ببین. خب دوستان لایک ساب فراموش نشه، کامنت هم بذارین. خب دوستان بگم که پابجی موبایل همین الان آپدیتشو داده، برین سریع دانلود کنین. از نمیدونم تپ دانلود میکنین یا از چی بود اسمش، فروشگاه. خب دوستان خدا نگهدار.